سلام دوستان، من امیریکس هستم. امروز اومدم به شما یاد بدم که چگونه میتونید قدرت بازیکنتون رو در بازی PS 2021 موبایل بالا ببرید. توی گزینه دومی میزنیم روی مایتیمو که زدیم میزنیم روی گزینه دومی از سمت راست زدیمش، میزنیم روی اینجا علامت مثبت. رو علامت مثبت که زدیم میایم پایین، مثلا اون آدمایی که دوستشون ندارین و قدرتشون خیلی بالا نیستن و علامتشون میزنین، مثلا این 77 و این 81. خب بعد میزنین کانکت که زدین، میان این دو بازیکن اینجا. بعد یادتون باشه حتما بازیکنان ضعیفو بزنید، اگه بازیکنان قویو بزنید هیچ وقت نمیتونه از اینجا درشون بیارین. بعد میایم میزنیم گزینه اولی پلیرز و پلیرز رو زدیم، میایم پایین. مثلا من میخوام قدرت این بازیکن رو ببرم بالا، ارتقا رو میزنیم، علامت این دایره، لازم این دایره رو میبینید، علامت میزنیم روش. بعد ما اینا رو تیک میزنیمشون، این تیکا رو که زدیم میزنیم نکست رو که زدیم اینجا داره قدرت این بازیکن بالا میره، از 80 به 81 قوی تر شد و اینجوری هم لولش هم قدرتش میره بالا. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار و حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله پایین رو فشار دهید تا اولین نفر از ویدیوهایی که من میسازم با خبر شوید. خدا نگهدار تا ویدیو بعدی.